Asala kima? Oti tabiata bi. Oti i darahtora bi. Hamma gul kadaga nigoh ka. Oy buy gulabi. Mast mekne. Ola avur bukash. دیدی ما تا گیجا آوردم اصل جان جان من به خاطر همه قدر دوست داری شما نتونستم یک چی را پنهان کنم تو ایمکو هیچ را پنهان نکو بگو روی شاد بگو مرا تو بگم تو نه بگو چوبه نمیگفتای اصل جان من ایروز زادروز دارم نفهمیدم من ایروز زادروز دارم ای ها تبریک رحمت آچوبت 2 روز پیش نگفتی آچوبت 1 روز پیش نگفتی اومد تیاری ببینم آخی اینا نگاه کنید ما عیشر یک 40 کیلومتر دور اومدگیم که یگون چیتر توفه کده هم نمیشوه نکی من یک راه دارم با همی تو همی ماشینی مرا همی آپل کاروانی مرا قبول که من ترا توفه کدم رحمت من میمرم برای تو رحمت اصل جان مالی مرا گوش کن تو ایرا میفروشی به یگان گو علیش میکنی به یگان خونه علیش میکنی او یگان ماتیز کتی علیش میکنی کو اختیار در خودت من میرا ترا بخشیدم زود روز مبارک شوه اصل جانی من میمرم در شیرینی اصل رفتین جونکی من رفتین دوگونه این ماشینی کیه؟ ماشینی خدا نه که گرفتی؟ آی دین زادروز داشتم بود کوچکار نغزیدم استای کو همو پدرکم کده بخ دو کاوالرت ماشینت پدرکه کرد؟ خودش پیاده رفت و ماشینش آمده پدرکه کرد در کجا؟ در باغ او رو سر هر دومون تماشا رفته بودیم کو کدوم باغ بود؟ باغ هر دومون دیروز تماشا رفتیم کو انا همو باغ در پدرکم کرد شما هم روید که همجا جای به برکت می شود و شما هم یک ماشین توفه میکند انشالله حاجی که با بسنجم اصل جانی من لبه چی به قدر زیق یکم چخ وقت موخی شوی طبیعت زیبا اینجا خشوره کی آدرس دو تره اینجا آمدیم دوگانم دگانه؟ این قدر بوی زیبا بوی گل زاره بی این بوی طبیعت بی چقدر یکی شما گل طبیعت دا زیبایین اون برای چی؟ نصرین تو نیستن زیق میتوی خسته میتوی گبزه اصل جان یکم چی بگو بخندیم موجه چک کنی اومدیم خندیدنی اومدیم صحبت کنی اومدیم یکگر فهمی اومدیم عشق ورزی اومدیم چی بخبی؟ خیلی زیق نشم آخه دوگونم دین از زادروز داشته خیلی کاوالرش ماشینش پدرکه کرد از زادروزش ماشینش تو؟ ماشین پدرکش کرد تا کلام از من زادروزم تو حتی من تبریک نکردی مایل توفه یعنی بسته اصل جان تو همه قصیده زیق شدی و زیق نمیشه من بخدم ننگ دارم نمس دارم چی ما تو دقیقون بلومسیم همین ماشینه که همون بچه عروس دا دگونتی دا پدرکه کرده کو همون ماشین محقولای تا ها با محقولای سویتی همون محقولای تا چیست سویتی همون اصل جان کو رفتیم بازار چیست سویتی همون ماشین یا چولکید میگیرم